سراپا لطف و احسان بود مادر، برایم راحت جان بود مادر. به قول حق بهشت خاک قدومش، صفای باغ رضوان بود مادر. یک عالم بردباری و صبوری، نماد رد پنهان بود مادر. مبرا از غرور و خودپرستی، جهانی مهر و عرفان بود مادر. برایم مهربان آموزگاری، دعاگو و دعاخوان بود مادر. فرشته خو جان افزا و مهرپرور، نسیم صبح بوستان بود مادر. به خانه رهگذر اخلاص و حمدی، به خانه رهگذر اخلاص و حمدی، که خود دوستدار قرآن بود مادر. درود بیکران بر روح پاکش، به ما چند روزه میهمان بود مادر.